So in this section in Luke 4-9, we've seen how Jesus preached and taught, particularly for the poor and needy. تو این قسمت لوقا 4:9 متوجه شدیم که عیسی مسیح چجوری موعظه کرد و تعلیم داد به طور خاص برای نیازمندان و فقیران. We saw how his miracles caused us to ask the question, who is this man and what does it mean to follow him? و متوجه شدیم که یکی از پیامداش این بود که مردم میپرسیدن این واقعا کی هست. But we'll also see Jesus begin to call his disciples. ولی حالا متوجه میشیم که عیسی مسیح شاگردانشون رو هم فرا میخونه. So let's read Luke chapter 5 verses 1 to 11. یک نفر لوقا 5 1 تا 11 رو بخونه. و هنگامی که گروهی بر وی ازدحام می نمودند تا کلام خدا را بشنوند، او به کنار دریاچه جنیسارت ایستاده بود و دو زورق را در کنار دریاچه ایستاده دید که صیادان از آنها بیرون آمده دامهای خود را شستشو می نمودند. پس به یکی از آن دو زورق که مال شمعون بود سوار شده از او درخواست نمود که از خشکی اندکی دور ببرد. پس در زورق نشسته مردم را تعلیم میداد. و چون از سخن گفتن فارغ شد به شمعون گفت به میانه دریاچه بران و دامهای خود را برای شکار بیندازید. شمعون در جواب وی گفت ای استاد، تمام شب را رنج برده چیزی نگرفتیم، لیکن به حکم تو دام را خواهیم انداخت. و چون چنین کردند مقداری کثیر از ماهی صید کردند، چنان که نزدیک بود دام ایشان گسسته شود. و به رفقای خود که در زورق دیگر بودند اشاره کردند که آمده ایشان را امداد کنند. پس آمده هر دو زورق را پر کردند به قسمی که نزدیک بود غرق شوند. شمعون پتروس چون این را بدید بر پایهای عیسی افتاده گفت ای خداوند از من دور شو، زیرا مردی گناهکارم. چون که به سبب صید ماهی که کرده بودند دهشت بر او و همه رفقای وی مستولی شده بود و همچنین نیز بر یعقوب و یوحنا پسران زبدی که شریک شمعون بودند. عیسی به شمعون گفت مترس، پس از این مردم را صید خواهی کرد. پس چون زورقها را به کنار آوردند همه را ترک کرده از عقب او روانه شدند. So here we read about Jesus calling Simon Peter to become a disciple. اینجا متوجه میشیم که خداوند داره شمعون پتروس رو میخونه برای شاگردی. In chapter 4 we read about Jesus healing his mother-in-law, so we know that they had already met, they already had some kind of relationship. تو فصل 4 متوجه شدیم که خداوند مادر زنش رو شفا میده، پس همدیگر رو میشناختن. But this will be a key moment, a defining moment in their relationship. و اینجا یک نکته کلیدی برای رابطه‌شون هست. Jesus is going to preach, and so he's going to get in a boat and be a little ways away from the shore to speak to the large crowd. و حالا خداوند داره، عیسی مسیح داره موعظه میکنه ولی میره از اون جمعیت کنار و برای وقت گذاشتن با شاگردان. So he chooses Simon's boat, and I don't think that was a coincidence. و حالا از به اصطلاح قایق یا قایق شمعون استفاده میکنه و من فکر نمیکنم که این اتفاقی بوده باشه. Jesus and Simon will spend the entire afternoon together as Simon listens to Jesus' teaching. عیسی مسیح و شمعون کل بعد از ظهر رو با هم وقت میگذارن و شمعون از تعالیم عیسی مسیح میشنوه. So we're going to look at what happens in the story, but recognize the background. Simon Peter is listening to Jesus' teaching all afternoon. و متوجه میشیم که این پیشینش چجوری از شمعون پتروس داره کل بعد از ظهر رو میشنوه تعالیم عیسی مسیح رو. So this whole experience
of the catching of the fish will take place within the context of Jesus' teaching about the kingdom. و اون چیزی که داره عیسی مسیح درس میده متن اصلیش پادشاهی خداوند هست. So after his teaching, then Jesus speaks to Simon and says, well, put your boat out into the deeper water. We'll catch some fish. و حالا وقتی که این تعلیم رو داره میده عیسی مسیح میگه قایق تو ببر توی یه جای عمیق‌تر و یه کم می‌خوایم با هم ماهی بگیریم. You can imagine Peter's line of thinking. و باید میتونیم تصور بکنیم شمعون چه فکری داشت میکرد اونجا. You are a rabbi and I am a fisherman. میگه تو یک به اصطلاح معلم هستی و من یک ماهیگیر. You teach me about spiritual things, but I'm the expert about fishing. تا الان در مورد مسائل روحانی به من تعلیم دادی چون کار توئه، ولی در مورد مسائل صیادی من باید به تو بگم چیکار باید بکنی. Jesus is going to tell him to go catch fish, and now he's confused. حالا عیسی مسیح میگه برو اونجا و صیادی کن، ماهی بگیر، و حالا این دیگه گیج شده. What does Jesus know about fishing? حالا عیسی مسیح در مورد ماهیگیری چی میدونست؟ I think he's a carpenter. من فکر کردم که یک نجار بود. I understand you teach us important things, but I don't know that you can teach me about fishing. من میدونم که تو در مورد مسائل روحانی مهم به من میتونی تعلیم بدی، ولی فکر نمی‌کنم در مورد ماهیگیری بتونی به من چیزی رو یاد بدی. It didn't help that the night before, Peter had been out fishing and hadn't caught any fish, so he's feeling that failure. و مشکلم اینجوری بیشترم شده بود که شب قبلش هم رفته بود برای صیادی و هیچ ماهی رو هم نتونسته بود بگیره. But eventually he decides, I'm not going to argue anymore, I'll just go do what he said. در نهایت تصمیم میگیره که بیشتر از این دیگه بحث رو طولش ندیم، میرم اون کاری که میگه رو انجام میدم. You know what happens? Jesus gives the command and all of a sudden they catch so many fish that they can't even get them all in the boat. و حالا وقتی که دارن اونجا ماهی میگیرن انقدر ماهی ها زیاده که نمیتونن توی قایق بندازن. And in that moment, Jesus is going to give Peter a new profession. و در اون لحظه هستش که عیسی مسیح یک حرفه جدیدی رو بهش پتروس میده. From now on, you will be a fisher of men, not a fisher of fish. و عیسی مسیح میگه از اینجا به بعد تو صیاد ماهیان نیستی بلکه صیاد جانها خواهی بود. And so think about the picture of what's going on with Peter. حالا فکر کنید در مورد تصویری که در مورد پتروس داره به انجام میرسه. Peter fished all night, caught 0 fish. پتروس یه شب کامل رفته بود برای ماهیگیری و اصلا هیچ ماهی نگرفته بود. All day he sat at Jesus' feet while Jesus was teaching a crowd. کل روز نشسته بود در مقابل عیسی مسیح و تعالیم عیسی مسیح رو وقتی که داشت به جمعیت تعلیم میداد میشنید. What was Jesus doing? عیسی مسیح داشت چیکار میکرد؟ He was fishing. داشت صیادی میکرد. He's speaking to a large crowd of people, drawing them into his kingdom net. و عیسی مسیح وقتی داشت موعظه میکرد داشت مردم رو داخل تور پادشاهی خودش می آورد. He's illustrating for Peter what Jesus is calling Peter to now go do. و حالا داره یک مثالی رو برای پتروس میزنه که چه کاری باید پتروس حالا انجام بده. You, Peter, are thinking about fish, but I'm thinking about the eternal destinies of humanity, of men. تو پتروس داری فکر میکنی در مورد ماهی، ولی من دارم فکر میکنم در مورد عاقبت ابدی انسان ها. So by going out with Peter in the boat, he's changing Peter's call to now become a fisher of men. حالا با بردن پتروس توی قایق میخواد بهش بگه که خواندگی تو این هستش که تبدیل بشی به صیاد جانها. When we look at the Gospels, I think it's helpful to see the different kinds of people that we meet. وقتی که ما اناجیل رو در موردش فکر میکنم میتونه به ما کمک بکنه که ببینیم چه شخصیت هایی رو ما تو اناجیل ملاقات میکنیم. I'm trying to get my color codes going here. Okay. We have a crowd. There's always a crowd of people. ما همیشه جمعیت رو داریم. And then we're going to have
there's some people, even a large crowd, who follow Jesus, perhaps just for the food and feeding of the 5,000, perhaps just for the miracles in the show. بعد از جمعیت یک گروه دیگه هستن که دنبال روهای عیسی مسیح هستن، ولی میتونن دنبال روی مسیح باشن فقط به خاطر غذا یا به خاطر اینکه معجزه میکنه. So there's people who are going where Jesus is going to watch him, but they may or may not have any commitment to him. مردم میتونن برن جایی که عیسی مسیح هست و دنبال روش باشن، ولی هیچ گونه به اصطلاح تعهدی رو نسبت به عیسی مسیح ندارن. Then there are those who have been called by Jesus and are actually committed to following him. و بعد اونایی هستن که واقعا متعهدن که دنبال روی عیسی مسیح باشن که بهشون میگیم شاگردان. And then if we jump a little bit to the future, then there are those who are sent out by Jesus to proclaim the gospel. حالا اگه یک کمی هم بپریم به جلو میبینیم کسانی هستن که خداوند اونها رو میفرسته تا انجیل رو موعظه کنن، بهشون میگیم رسولان. All of these, of course, are oriented towards Jesus. و همه اینا ارتباط مستقیم داره به عیسی مسیح. So when I look at these, I like to think of what I call the discipleship pyramid. وقتی من در مورد این فکر دارم میکنم دوست دارم بهش بگم اون هرم شاگرد سازی. That in our world, we'll always find crowds of people. ما در دنیامون همیشه جمعیتی از مردم رو داریم. So you think of even the people who welcomed Jesus into Jerusalem or the people who crucified him on Friday. فکر میکنید در مورد کسانی که عیسی مسیح رو استقبالش رفتن در اورشلیم و اونایی که در روز جمعه اون رو به صلیب کشیدن. And here we think of the 5,000 who were fed by the bread, who followed him to the other side of the lake, but maybe they just wanted bread. و فکر میتونیم بکنیم در مورد اون 5,000 نفری که عیسی مسیح بهشون غذا داد و اون بر دریاچه هم رفتن فقط به خاطر اینکه عیسی مسیح غذا بهشون میداد. So the crowds have no defined relationship to Jesus. The followers are interested, but are not committed to Jesus. پس جمعیت و هیچ تعهدی به عیسی مسیح ندارن، دنبال روها براشون مهم هست ولی تعهدی هم باز به مسیح ندارن. But now we have the 12 and the women who are following Jesus, who are committed to following him. حالا ما 12 تا رو داریم و زنهایی که اونها متعهد بودن به اینکه هر جا عیسی مسیح میره دنبالش باشن، یعنی شاگردان. Peter got in the boat. پتروس رفت توی قایق. Peter dropped the nets even when he didn't want to. پتروس تورش انداخت زمانی که نمیخواست حتی این تور رو بندازه. So these are people who are already responding with obedience to the words and instructions of Jesus. اینا کسایی هستن که هم اکنون دارن خداوند رو اطاعت میکنن و متحدن به عیسی مسیح. Then we will see in a moment how Jesus sends people out. و بعد به زودی می‌بینیم که چجوری خداوند عیسی مسیح مردم رو میفرسته. These are people who are commissioned to go proclaim the good news of Jesus to others. اینا کسایی هستن که خداوند بهشون حکم میکنه که برن و به دیگران در مورد انجیل صحبت کنن. So if we think about our world today, I think it's helpful to think about these categories. ما وقتی فکر میکنیم در مورد دنیای امروزمون فکر میکنم که این به اصطلاح قسمت‌های مختلف، طبقه بندی‌های مختلف برامون میتونه کمک کننده باشه. We start by asking the question, where am I? ما از خودمون سوال میکنیم کجا هستیم؟ Usually in a Bible institute, we're not here. وقتی که ما در دانشگاه کتاب مقدس هستیم نمیتونیم بگیم اون پایینه هستیم. You see, we've been looking at Jesus for some time and we're trying to grow in maturity in our discipleship. و ما در مسیح بودیم برای زمانی، پس باید در ایمانمون و شاگردیمون رشد بکنیم. But how will Jesus help us grow? حالا عیسی مسیح چجوری به ما کمک میکنه رشد کنیم؟ There are always people in the body of Christ who are older than we are in the faith. و همیشه کسانی هستن در جمعیت
که در بدن عیسی مسیح که از ما تو ایمان قدیمی تر هستن. So as we are looking to Jesus, we're always looking who's a little bit further along in their faith. وقتی که ما به عیسی مسیح میخوایم نگاه کنیم باید اول نگاه بکنیم چه کسایی از ما تجربهشون بیشتر هست در ایمان. And so when you think of your life as ministers, as leaders, who can help me mature? و ما اگر بخوایم به زندگیمون نگاه کنیم به عنوان خادمین، رهبران، کی میتونه به ما کمک کنه که بلوغ روحانی پیدا کنیم؟ And so it doesn't matter where you are in the pyramid. We're always looking for someone a little further along who can help us mature. من فرق نمیکنه کجا قرار دارید تو این هرم، همیشه باید به دنبال کسی باشی که از تو یه طبقه بالاتره، یه پله بالاتره که میتونه کمکت کنه که از نظر روحانی رشد بکنی. Now I'll just tell you my personal experience. تجربه شخصیمو میخوام بهتون بگم. When I was younger in the faith, it was easier to find a mentor. وقتی که من جوانتر بودم در ایمانم خیلی راحت تر بود که یک منتور پیدا بکنم. Because I was so young in the faith, I knew so little that it was easy to look up and find people who could help guide me. به خاطر اینکه انقدر تو ایمانم جوان بودم که خیلی راحت میتونم کسایی پیدا کنم که از من بالاتر بودن که منتوریمو بکنن. But what seems to me always happens is at some point we experience disillusionment. و اتفاقی که میفته اینه که در بعضی موقع‌ها ما به قول معروف اشتباه متوجه میشیم چیزی رو. You see, we want our mentors to be Jesus. ما میخوایم منتور اصلی ما عیسی مسیح باشه. And at some point we discover that our pastor, that our spiritual leader is not Jesus. و تو یه زمانی هم هستش که متوجه میشیم که کشیشمون یا رهبر روحانیمون مثل مسیح نیست. They're a sinful human being just like me. اونها هم آدم‌های گناهکاری هستن مثل من. They're still more mature than I am. They're still more godly than I am. از من هنوز بلوغشون بیشتره، مؤمن‌ترن، ولی گناهکارم هستن. But the first time we understand seriously that our mentor is a sinner, we're kind of disappointed. و اولین بار که متوجه میشیم منتور ما هم گناهکاره خیلی شاکی میشیم. Well, the funny thing is I've now been a pastor for, I don't know, 25 or 30 years or something. من حالا 25 تا 30 ساله که کشیش بودم. I don't even want to think about how many people realized, oh, Dan is a sinner too. Oh my goodness, I can't follow the Lord if Dan's a Christian. نمیخوام اصلا فکرشو کنم که چقدر آدما بودن که شدن اوه دن هم که یه گناهکاره. So we recognize that they're just, that the more mature people are just fellow pilgrims helping us mature in our faith. پس باید متوجه باشیم که اون کسایی که از ما بالغتر هستن اونها هم کسایی هستن که تو این به اصطلاح سفر روحانی قرار دارن، فقط از ما یک کمی جلوتر هستن. So after that period of disappointment or disillusionment, we recognize that the people who are more mature in certain areas can mentor and help us grow. از یه مدتی متوجه میشیم بعد افرادی که تو یه سری قسمت‌ها از ما بلوغشون بیشتره میتونن تو اون قسمت‌ها هم به ما کمک بکنن. And so someone helps me grow as a preacher. Someone helps me grow as a counselor. Someone helps me grow as an evangelist. And sometimes they're different people. و یه نفر میتونه به من کمک کنه به عنوان یک واعظ رشد کنم. یک کسی میتونه به من بیشتر کمک کنه به عنوان یک مشاور رشد کنم و افراد مختلفی میتونن منتورای مختلف شما باشن. And some people help me grow in my own role as a husband and as a father. و یه نفر میتونه به من کمک کنه از نقشم به عنوان یک شوهر و پدر. So what begins with maybe an individual mentor then becomes more an expression of the body of Christ. و وقتی که من میام اون به اصطلاح فرد منتور رو پیدا میکنم در بدن عیسی مسیح به من میتونه کمک کنه که بیشتر شبیهش بشم. So I might not have one single mentor, but there are several people within the body, within the fellowship that function by showing me what greater maturity looks like. و شاید من یه دونه دیگه منتور نداشته باشم ولی چند تا منتور داشته باشم که به من کمک میکنن تو قسمت‌های مختلف زندگی. But remember, Jesus called Peter to be a fisher of men. و یادتون باشه که عیسی مسیح
به پتروس میگه تو صیاد انسان خواهی شد. So while on the one hand, all our direction is towards Christ, to be more mature in Christ, از یه نظر ما هممون به سمت عیسی مسیح نگاه میکنیم که بیشتر شبیه به او بشیم. on the other hand, we're always looking to see who in the crowd, who among the followers can I draw into the boat? Can I draw into the kingdom? ولی از یه طرف دیگه هم باید نگاه بکنیم چه کسی رو توی این جمعیت یا اونهایی که برای چیزهای دیگه دنبال روی مسیحیت هستن رو میتونیم کمک کنیم که اونها هم بیان وارد قایق بشن، یعنی واقعا ایمان بیارن. So at the same time as we're looking for people to mentor us, we're looking out into the crowds, to the followers, to the disciples and saying, who can I help? همون در عین حال که ما میخوایم بیشتر شبیه به عیسی مسیح بشیم، در عین حال هم به اون جمعیت هم نگاه میکنیم و از خودمون میپرسیم کیو من میتونم کمک کنم که ایمان بیاره، بیاد وارد کشتی بشه. Jesus is teaching the crowds and there must be at least 5,000, right? وقتی که عیسی مسیح داره به جمعیت به اصطلاح تعلیم میده، حداقل 5,000 نفر هم اونجا، درسته؟ So sometimes we sow seeds very broadly to large groups of people. بعضی موقع ما بذر رو به تعداد خیلی زیادی از مردم میپاشیم. But Jesus said, let me use your boat. برای عیسی مسیح بهش میگه بذار از قایقت استفاده کنم. He was teaching the crowds, but he had one person with him in the boat. داشت با جمعیت صحبت میکرد، تعلیم میداد، ولی با یه نفر توی قایق نشست، شاگردسازی کرد، توضیح داد. So even if we serve a large group of people, we're also always looking for one or two people to be with us in the boat. اگرچه ما با جمعیت بزرگ در مورد مسیحیت صحبت میکنیم، ولی همیشه یکی دو نفر هم انتخاب میکنیم که خصوصی ببریم توی کشتی، باهاش وقت بگذاریم. When I describe this as a pyramid, I don't mean a hierarchy. وقتی من میگم این یه هرم هست، منظورم این نیستش که سلسله مراتب اینجا وجود داره. I'm not trying to establish levels in the church of senior officers and junior officers. من به دنبال نیستم که تو کلیسا خادمین ارشد وجود داشته باشه، خادمین معمولی. منظورم اصلا این نیست. But what I'm doing is looking at the language we find in the Gospels and trying to think about how do we move towards Jesus in maturity. و کاری که دارم میکنم اینه که میخوام بگم این لول ها رو در اناجیل نگاه میکنیم، پیداشون میکنیم و بعد از خودم بپرسیم که چطوری من میتونم بیشتر برم به سمت بلوغ روحانی. So this categorization helps me to ask the question, who are the one or two people I'm calling to be with me, and who are one or two people who I'm looking to help mentor me. پس این طبقه بندی به من کمک میکنه که متوجه بشم که این یکی دو نفری که میخوام با من باشم و باشون وقت بذارم کیان، این یکی دو نفری هم که از من بالاترن و میخوان منتور من بشن کیان. I think it's important not to be passive in the endeavor of discipleship, but to be active. و من فکر میکنم که خیلی مهمه که در شاگردسازی ما منفعل نباشیم، بلکه اکتیو باشیم. So we should be praying, Lord, who are those mentors and who are those disciples who you are bringing to me, who you are giving to me? و همیشه از خداوند باید بپرسیم منتورامون کیا هستن و کیا هم هستن که من میتونم شاگردسازی کنم. And sometimes we should be asking as we go out into the crowds, Lord, who's that one or two people who I should be talking to today, now? و وقتی که ما میریم به مثلا جامعه خودمون، تو جمعیت مردم هستیم، همیشه از خودمون باید بپرسیم خداوند کیا هستن که تو سر راه من میذاری که در مورد مسیح باشون صحبت بکنم. So as you read the Gospels, you can see the different kinds of responses to Jesus and sometimes his warnings back to them. وقتی که ما داریم نگاه میکنیم به اناجیل، میبینیم که بعضی موقع کسایی هستن که از طرف عیسی مسیح به سمت او کشیده میشن. Did you just follow me because you got some free food? آیا واقعا به دنبال من اومدی فقط به خاطر اینکه غذا میخوای؟ Jesus calls people to discipleship. عیسی مسیح مردم رو میخونه به شاگردی. So that's the paradigm I see from John 5 and some other from Luke 5 and some other passages.
این یک حرمی هستش که من توی لوقا 5 و قسمت‌های دیگه می‌بینم.